بچه‌ها فکر کنم دیگه حیوان خونگی من یعنی چاپو بشناسین که باهاش کلی خاطره داریم و از بچگی من با چاپ بزرگ شدم و واقعا خیلی دوستش دارم. یه شب وقتی برگشتم خونه یه اتفاقای خیلی عجیبی افتاده بود و یکم خون ریخته بود روی زمین. اولش گفتم شاید چاپ به گربه‌ها حمله کرده و حالا یکم خون پاشیده، ولی یکم داستان که ادامه پیدا کرد ماجرا داشت پیچیده و ترسناک‌تر میشد. پس این ویدیو رو حتما تا آخرش ببین، چون بعد از دیدن این ویدیو دیگه فکر نکنم کسی چاپو دوست داشته باشه. لایک یادت نرو، برو بریم. سلام بچه‌ها، چطورین؟ آقا امروز واقعا روز خیلی خوبی بود. با سیمیون و لستر و مارکت رفته بودیم بیرون. شام انقدر گفتیم خندیدیم، داشتیم یه تجدید خاطره می‌کردیم و یاد اون دوران که میرفتیم دزدی از خونه فلانی و فلانی و فلانی، اصلا خیلی حال میداد. و اینکه بچه‌ها اگه دلتون تنگ شده به دزدی کردن از خونه بقیه، حتما توی کامنت اسم اون رو بنویسین و ویدیو رو حتما لایک کنید. اگه لایک‌های ویدیو زیاد بود دوباره سعی می‌کنم که از این ویدیوهای دزدی که شما خیلی دوست دارین دوباره بسازم. و حتما بگین که کی مونده که از خونش دزدی نکردم. تو کامنت اسم اون رو بنویسین که داشلی یه سر به خونه‌شون بزنه و شاید یه چیز با ارزشی داشته باشه و بتونیم با فرانکلین بدزدیم. و آقا رسیدیم خونه و اینم ماشین جدیدمه. آنچنان ماشین خفنی نیست ولی ماشین باحالیه دیگه. آقا بریم خونه که خیلی خستم. امروز واقعا یکی از بهترین روزهای زندگیم بود. خیلی حس خوبی داشتم. سلام، چطوری؟ چاپ داره پیپی. ای اون چیه؟ چاپ داری چیکار میکنی؟ داره دستشویی میکنه. ای بابا وایسا ببینم اینا چی ان؟ خون؟ بچه‌ها خون رو دیوار پاشیده؟ چاپ اینا چی ان؟ خون پاشیده، چیکار کردی؟ ببینم سالمی؟ چرا پارس میکنی؟ چاپ که حالش خوبه ولی این خونا چیه؟ شاید گربه و اینا اومدن دعوا کردن یکم خونش پاشیده. چاپ حالت خوبه دیگه؟ حالش که میخوره خوب باشه. آقا من برم این خونا رو پاک کنم، خیلی چیز ترسناکیه. 1 ساعت بعد از تمیزکاری. آقا اینم از این تمیزش کردم دیگه خونه رو. من نفهمیدم چاپ چیکار کرده، چرا دستشویی کرده؟ ای بابا. آقا توی کامنت ها واسم بنویسید. یه سوالی برام پیش اومد. حیوان خونگی که دارین یا داشتین قبلا اسمش رو توی کامنت ها بنویسید. مثلا چه حیوانی داشتین؟ من خودم همستر داشتم، لاک‌پشت داشتم، جوجر دیگه هممون داشتیم. گربه نداشتم، گربه برای همسایه‌مون بود میآوردم. بعد دیگه چی داشتم؟ خرگوش داشتم، عروس هلندی داشتم. زیاد بود بچه، دقیق یادم نیست ولی شما هم حتما بنویسین. آقا من خیلی خستم، برم یکم دراز بکشم و بخوابم. و اینکه چاپم که اون خونه رو تمیز کردم دیگه. خونه هم دیگه تمیزه دیگه، خونه خودمون هم تمیزه. آقا شبتون بخیر و ما بریم دیگه بخوابیم دیگه، خیلی خستم. بچه‌ها صبح بخیر. آقا ساعت 10 من از خواب بیدار شدم. دیشب البته دیر خوابیدم، اون خونایی که روی دیوار چاپ بود رو داشتم تمیز می‌کردم. شما چند بیدار میشین صبح؟ بچه من اصولا ساعت 7-8 اینا بلند میشم، ولی اگه شبش دیر بخوابم مثلا 4-5 بخوابم، 4-5 که میشه دیگه صبح، ولی از اون طرف شاید مثلا 11 اینا بیدار بشم. آقا ما دیگه بریم دنبال سیمیون دیروز بهم گفت که یه سر بیا مغازم، یه ماشین جدید آوردم دیگه. هر سری بچه‌ها کارمون همینه دیگه. سیمیون بهمون زنگ میزنه ماشین جدید آوردم، داشتالی میره ماشینشو میبینه و چون پول نداره نمیخره. بریم ببینیم سیمیون ماشین جدید چی آورد. اینجا چه خبره؟ تو ماشین آمبولانس و کلی پلیس داخل این خونه، یعنی چه اتفاقی افتاده؟ یا خدا، هیولای چیزی حتما حمله کرده دیگه. خیلی عجیبه، خدا بهشون رحم کنه. امیدوارم که اتفاق بدی نیفته. آقا ما بریم شه سیمیون ببینیم ماشین جدید چی آورده دیگه. لیتس گو. بچه عاشق این آهنگم، خیلی آهنگ قدیمیه و واقعا حس خوبی میده. خب آهنگو قطع کنیم. داداشم ماشینای آورده، نارنجیه رو نگاه کنید بچه‌ها، ولی آبیه بیشتر چشم میاد. همشون یه مدل آفر، رنگاشون فهم کن. بابا داداشم کچیز سیمیون، این کچل آخر من نتونستم ترک کنم. بابا چطوری سیمیون، چه خبر؟ بابا ببین کی اینجاست، آقای فرانکلین، چه خبر؟ سلامتی. دیروز شام میگم چقدر چسبید. شام چی؟ بابا شام رفته بودیم با هم، اونو میگم دیگه. رستوران. آره. شما با کلاسی رستوران میگی؟ بله آقای سیمیون، همون رستورانی که با هم رفتیم. بعد سیمیون گفتی که امروز میام مغازت و ماشینای جدید آوردی و دیگه این ماشینا همشون یه مدله. ها چیه؟ میگم گفتی بیام ماشین جدید آوردی. آره. چرا اینجور حرف میزن؟ چرا این آدم آهنیا حرف میزن؟ خوبی؟ آره تو خوبی؟ بچه این داره نمک میریزه یا چیه؟ آره من خوبم. میگم سیمیون ماشینایی که آوردی اینان دیگه. آره فرانکلین چه خبر؟ آقا این جدی حالش خوب نیست. میگم ماشین به هم گفتی بیا ببر. الان این ماشینا رنگ آبیه رو خوشمه، قیمتش چنده؟ دوش ببین دیگه ما که رفیقیم، قیمتینا اصلا نمیخواد بپرسی. ماشینو ببر واسه خودت، اصلا کادو تولدت. چی؟ الان اون ماشین آبیه رو به من کادو تولد داری میدی؟ آره دیگه، چی فکر کردی؟ بچه این فکر کنم دیشب شام خوردیم چی تو شامش ریخته بودن. این خسیس از من پول اضافه نگیره خوبه. چی کادو تولد؟ سیمیون برمیدارم میبرم و جدی ماشینه رو میخرم. باشه ببر. آها خبر جدیدو شنیدی؟ ماشینه برای من. خبر چی؟
ببین یه سگ، نمیدونم میگن سگ گرگ نما، انسان گرگ نماه، یه چیزی دارن میگن دیگه، میگن که داخل شهر رو داره مردمو میکشه. یه سگ گرگ نما چی هست حالا؟ نمیدونم. ببین الان پلیسا که دارن دنبالش میگردن، خبرش تو اخبارا پر شده و اینکه مثل اینکه این هیولای خیلی قویه و همه مردمو داره یا زخمی میکنه یا میکشه. خلاصه گفتم که مراقب خودت باشی. یعنی میگی داخل شهرمون یه هیولا، یه سگ یا یه انسان گرگ نما اومده؟ آره والا چیزایی که من میدونم یه همچین چیزیه. خلاصه گفتم که مبارکت باشه این ماشین جدید و مراقب خودت هم باش. باشه. آخرش که سکتمون داد ولی ارزششو داره که. دمت گرم کچل سیمیون، مرسی. بچا ماشین جدید باورتون نمیشه بچا، سیمیون به من کادو تولد داد. و اینکه تاریخ تولد داشتین بچا تو کامنت ها بنویسید ببینم کیا یادشونه. هر کی یادش باشه یعنی یه ایکس شات فهم واقعیه. آقا بزن بریم که کادو تولدمون هم گرفتیم. بعد سیمیون داشت چی میگفت توی اخبار پر شده یه سگ یه گرگ نمیدونم حالا چیه دقیقاً به انسانا داره حمله میکنه داخل شهر رو، یه چیز خطرناکه مثلش. آقا ما که نمیدونیم. بچا من برم یکم بیرون، یکم خرید دارم، باید لباس و اینا بخرم و این ماشینم یه کارواش ببریم. این زیرش خیلی کثیفه. ماشینو یه کارواش ببرم، یه لباس اینا بخرم و برای خونم یکم باید خرید مسئله خوراکی و این چیزا بخرم. برای چاپم باید غذا بخرم که غذاش تموم شده. دیروز داشت هی پارس میکرد شب. دیشب صدای پارس سگ میومد. چاپ بود؟ نه صدای دور میومد. نفهمیدم من کجا بود. بریم یکم غذا اینا بخریم و دیگه بریم سمت خونه دیگه. کادو تولدمون هم گرفتیم. از 1 تا 10 به کادو تولد داشلی هم نمره بدین و گن زدم کادو تولدم. و اینکه خیلی اوسکیه. برو بریم. اوه چه بارونی داره میاد. وای بودو بچا ما دیگه بالاخره خریدار که ماشین نابود شد. خریدار کردیم و چه بارونی هم گرفته. وای بودو دارم خیس میشم. آقا بالاخره رسیدیم خونه. هیچ خونه خود آدم نمیشه. واقعا بچا قدر خونه‌تون رو بدونید که واقعا بهترین حس دنیا خونه خود آدمه. آقا من لباسامو عوض کنم که البته لباسام نه بذار عوضشون کنم. بابا خیسه. سرما میخوریم برام داستان میشه. بذار اینم لباس چی داریم؟ لباس خیلی راحتی بپوشم که بگیریم بخوابیم دیگه. لباس راحتی این خوبه. کسی با عینک دودی نمیخوابه داشلی. همین لباس خوبی. آقا ما همینو بپوشیم و بریم بگیریم دیگه بخوابیم. خیلی خسته شدم. کلی خوراکی و اینا خریدم برای چاپ و برای خودم. لباسم خریدم که لباس جدیدا رو حالا فردا بهتون نشون میدم. آقا شبتون بخیر. ما بریم بگیریم بخوابیم. اوه صدای چی بود؟ یو خدا یه صدای جیغ اومد، شیشه شکستن و اینا. صدای چی بود بابا؟ سکته کردم. این همسایه‌مون بود. اسکل نصف شبی داره جیغ میزنه. چه بارونی هم گرفته. قلبم اومد تو دهنم بابا. دهنت سرویس بگیر بخوابا. چی بود این نصف شبی صدا اومد؟ آقا شب بخیر. 7 ساعت بعد. آقا عجب شبی بود. یه صدای شنیدم سکته کردم بابا. صدای آژیر پلیس و آمبولانس میاد. چه خبره؟ چرا هر روز داره پلیس آمبولانس میاد داداش؟ نکنه اون هیولای داره حمله میکنه. بابا ولمون کنین. چه خبره اینجا؟ چرا اومدن سمت خونه همسایه من؟ ببینم. سلام خسته نباشید. سلام بفرمایید. میگم اتفاقی افتاده اینجا؟ آمبولانس و پلیس و اینا اومدن؟ آره یه خانومی داخل این خونه زندگی میکنه، مثل که شب یه سگ یا یه گرگ بهش حمله کرده. یه سگ یا یه گرگ بهش حمله کرده. بعد الان اون زنه زنده است یا چی؟ راستش داخل حیات، من خبر ندارم. باشه مرسی. وایسا ببینم. یعنی چی یه سگ یا یه گرگ حمله کرده؟ نکنه اونی که سیمیون میگفته. وایسا ببینم الان چه خبره اینجا. چقدر پلیس. اوه یا خدا زنه رو کشتن، کلا صورتش هم پر خونه. ای خدا وای. بچا فکر کنم کار اون نمیدونم سگ بود، گرگ نما بود، چی میگفتن؟ فکر کنم کار اون هیولا است. بابا ولم کنید. هیولا چی؟ مگه تو این شهر اصلا هیولا وجود داره؟ آقا من میرم خونه. ولم کنین بابا. اصلا ماشین خوشگل داشلی دارین که. آقا من میرم خونه. اینجا اصلا ترسناکه در اینا رو گفت بکنم. واقعا داره بچا همه چی هم ترسناک میشه هم خیلی عجیب. سلام چاپ، چطور؟ چه بوی گندی. اینا چی؟ حاجی زمین کلا خونه و کلی گوشت و اینا. چاپ باورم نمیشه. این چه خبره حاجی؟ نکنه اون هیولا اومد اینجا. چاپ تو حالت چاپ چرا دهنش خونیه؟ خب بذار زنگ بزنم. صبر کن. چیکار میخوای بکنی؟ کی اینجاست؟ الو یکی حرف زد. من پشت سر کجا؟ چاپ تو هم داری میشنوی؟ یو خدا چه خبره؟ دیوونه منم چاپ. جانم بچا دارم خواب میبینم. الو داشلی بیداری؟ چاپ داره با من حرف میزنه. چاپ تو داری حرف میزنی؟ آره دیگه مگه چشه؟ من الان باید قش کنم. یعنی چرا داری حرف میزنی؟ چاپ میگم الان من زبونم گرفت. من چی بگم آخه؟ با سگ دارم حرف میزنم. کیو دیدیم با سگ حرف بزنه؟ داشلی با سگ حرف میزنه. وایسا ببینم الان چاپ اگه خب نمیدونم حالا از کجا یاد گرفتی داری حرف میزنی. این همه خونه چیه؟ گرسنه‌ام بود حالشو گرفتم.
حالا کیو گرفتی؟ این دو زنه دیگه، خیلی رو مخم بود، چه با سر صدا میکرد. زنه؟ الان یعنی این همسایه‌مونو تو کشتی؟ آره، چی فکر کردی؟ یو خدا. بعد یه سوال چاپ، تا الان نمیدونم دارم دیوونه میشم بچه، من با یه سگ دارم صحبت میکنم. بعد اوکی اصلا اونو تو کشتی، بعد چند شب پیشم این ساختمون پایینی هم فکرم یه نفر یه چیزی شده بود، اونم آره کار خودم بود، یه مرد چاق بود، خیلی خوشمزه بود. بچه من دیگه دارم کم کم دیوونه میشم. مهم اینه که من سیرم. باشه همیشه سیر باشی، خوبی دیگه. بچه من برم یه دکتر بیارم فقط ببینین چاپ چشه. چاپ داره با من حرف میزنه، مثلا رفتارش عجیب شد، تبدیل شده به یه هیولا. آقا من برم دنبال یه دکتر. 5 ساعت بعد ببین آقای دکتر فقط خیلی عادی رفتار کنه، این سگ حرف میزنه، باور کن حرف میزنه. آقای فرانکلین شما فکر کنم خیالاتی شدی، ولی خب بریم سگ رو معاینه کنم. آره بیاین سگ رو معاینه کنین، سگ دیوونه شده. یو خدا چاپ من تبدیل شده به یه هیولا و آدما رو داره میخوره. هیچ وقت فکرشو نمیکردم. اسکل انگار نفرین شده. نکن نفرین شده. نه بابا نفرین چی؟ هاپوی خوبم، سگ خوبم، چاپ عزیز. این خونا رو من پاک نکردم. آی دکتر بفرمایید چاپه، حالا یه معاینش میکنین؟ چشم حالا معاینش میکنم. 1 ساعت بعد بچه 1 ساعت گذاشت این معاینه کرده و میگه چاپ دندوناش تیز شده، زورش خیلی زیاد شده، غذا به شدت نیاز داره چون هی داره گرسنش میشه و اینکه بهم برگشته میگه نذار گرسنش بشه، اگه گرسنش بشه امکان داره منم بخوره، یعنی داشلی توسط چاپ خورده بشه، اینقدر میخوره هی داره دستشویی میکنه. ایول خیلی ممنون آقای دکتر، مرسی که اومدین. خواهش میکنم، فقط هزینه داشت. هزینه اوکی بابا، الان $100 میذارم حسابتون. هزینه‌اش $500. بابا $500 گرفتی اومدی یه دو تا دندون سگ دیدی؟ باشه بابا اینم $500. آخیش بعد آقای دکترم رفت دیگه. این چاپ من کم کم ازش میترسم. ای فرانکلین باشه چطوری چاپ خوبی؟ همه چی رو به راه اوکی؟ فرانکلین میگه من گرسنمه. گرسنه؟ همین الان شام خوردی یعنی بهت غذا هم دادم؟ نه من گرسنمه، باید زود بهم یه غذا بدیم اگه نه تو رو میخورم. الان خب چجور بر تو یه غذا اوکی کنم؟ چی میخوری تو؟ گوشت میخوری؟ آدم برم براش بیارم؟ برو بابا. نمیدونم یه حیوان برو شکار کن و زود برام بیار. بدو. یه حیوان باشه. باز حداقل بچا حیوان شکار کردن خیلی بهتر از اینه که من بیام یه دونه آدم بدم. این خود منو نخوره خوبه. با ماشین تولدم بریم آقا، من یه حیوان شکار کنم بیارم بدم این بخوره تا ما رو نخوردی. یو خدا عجب گیری افتادیم. داشلی هیچ وقت شانس نداره. البته نه داشلی خوش شانسه. چرا؟ چون یه سگ هیولا داره و همه ازش میترسن و خودم الانم گند زدم به کادو تولدم. خیلی خب بچا هوا هم داره تاریک میشه و من بالاخره تونستم یه دونه گوز پیدا کنم که شکارش کنم. آماده؟ برو بریم. سریع اینو بردارم ببرم خونه بدم این چاپ بخوره. بابا دهن ما رو سرویس کرده، عجب گیری افتادیم. مردی دیگه گوزنی. آره مرده. خب آقا اینم از شام چاپ، اگه بهش شام ندم منو میخوره و این خیلی ترسناکه. خیلی خب بچه‌ها هیچ چیزی به من نگین. این گوزنه رو آوردم چاپ داره اونو میخوره و منم خودم سکته کردم و خیلی دارم میترسم. من که بچه من یه نقشه دارم، الان به چاپ گفتم که من میرم بیرون یکم خرید دارم، خرید بکنم میام. اونم داره شامشو میخوره. بچه برم به لستر همه چیو تعریف کنم. میخوام به لستر بگم که یه دونه تیر به من بده، تیر بیهوشی خیلی قوی که بیام اونو به چاپ بزنم، چاپو بیهوش کنیم، ببریم یه جنگل یه جایی ولش کنم که فقط نتونه بیاد خونه. اوکی تا بتونم از دستش راحت بشم. بچه این چاپ واقعا دیوونه شده و داشلی هم دیوونه شده، داره اینجور رانندگی میکنه داشت. و اینکه خیلی سریع باید خودم به لستر برسم. فقط زنگ بزنم ببینم لستر خونه است یا نه. لستر جون جواب میدی؟ بودو. سلام چطوری لستر؟ سلام چطوری فرانکلین؟ خوبم. چه اینجوره؟ لستر میگم خونه ای، من یه کار خیلی مهم باهات داشتم. میگم خونه ای من بیام؟ فرانکلین 12 نصف شب زنگ زدی به من میگی خونه. خب معلومه که خونم. گفتم شاید یه جا رفته باشی کار داشته باشی و اینا دیگه. چرا همه دارن داشلی رو تخریب میکنن؟ عجب آدمای بدی هستین. لستر میگم چیزه، یه تیر میخوام ازت. یه چی میخوای؟ یه دونه برای اسلحه هم تیر میخوام، یه تیر بیهوشی. ای شلوغ میخوای کیو بیهوش کنی؟ این چی میخوای کیو بیهوش کنی؟ بابا تو چیکار داری؟ یه نفر میخوام بیهوش کنم میگه الان بهش بخوام تعریف کنم بگم سگم حرف میزنه، خرس شده، گرگ شده، داره همه رو میخوره، اصلا باور نمیکنه. ببین تو تیرش آماده کن، من حالا بعدم بهت میگم برای چی میخوام. ای شلوغ من مطمئنم تو میخوای یه کارای بدی بکنی. یعنی چی میخوای یه کارای بدی بکنی؟ لستر دیوونه شدی داداش؟ میخوام شکار کنم، میخوام یه گراز شکار کنم. اوکی؟ بس بحث گرازه. آره داداش بحث گرازه. من میخوام یه گراز شکار کنم.
باشه بیا خونه آمادهش میکنم. حل دیگه دمت گرم. آقا ما بریم فقط با لستر اینو تیره رو ازش بگیرم، حضوری بهش تعریف میکنم که سگم چی شده و چاپ الان حالش خوب نیست و اینا، چون پشت تلفن میگم میخواد بگه هه تو دیوونه شدی نمیدونم گیج شدی نصف شب خوابت میاد و اینا و حرفای منو باور نمیکنه. برای همین با حضوری برم بهش بگم. 1 ساعت بعد از تعریف کردن ماجرا به لستر. حالا فهمیدی داستان چیه؟ 1 ساعت دهن منو سرویس کردی؟ پس اینجوره، خیلی عجیبه. من اصلا فکر نمی‌کردم که چاپ یه همچین سگی باشه. منم اصلا فکرشو نمی‌کردم، ولی خب اتفاق افتاده. یعنی سیمیون اصلا خبرشو بهم گفت، بعدش فهمیدم که اون هیولا سگ خودمه. فرانکلی من یه نقشه دارم، بیا اینو بیهوش کنیم، برو یه جنگل جای ولش بکن، بعد اونجا که برگردیم دیگه چاپ هم نمی‌بینیم. خب منم می‌خوام همین کارو کنم دیگه. پس آقا اوکی دیگه، گفتی اون تیرو بزنم کلا بیهوش میشه تا 6 7 ساعت. آره خیالت راحت. حل آقا دمت گرم. برو بریم. از لستر بچا یه دونه تیر اسلحه گرفتم که اونو اگه بهش بزنم تا 6 7 ساعت باعث میشه که چاپ بیهوش باشه. که اون 6 7 ساعت هم بچا میبرمش یه جنگل، یه جای خیلی دور افتاده. من چاپو ول میکنم فرار الفرار. امیدوارم که خونه رو نتونه پیدا کنه. پس برو بریم. بچا اون لحظه فرار رسید. الان فقط باید حواسم باشه که چاپ منو نبینه و از پشت بهش تیر بزنم. اگه منو ببینه منو میکشه. فقط چاپ کجاست؟ چاپ وایساد اونجا داره آب میخوره. چاپ ببخشید ولی مجبورم. خب بچه الان چاپو بیهوش کردم، فقط خیلی سریع بریم سوار ماشین بشیم و ببرمش وسط جنگل ولش کنم. خیلی خوب بچه من الان اومدم یه لوکیشن خیلی دور افتاده. الان حدودا 4 ساعت توی راه بودم و امکان داره که 1-2 ساعت دیگه چاپ بیدار بشه. من به نظرم همین لوکیشن خوبه، بذار چاپو همینجا ولش کنم. خیلی خوب بچه چاپ بیهوش الان اینجا افتاده و به نظرم لوکیشن خوبیه دیگه. آقا خیلی سریع فرار کنیم. فقط امیدوارم که چاپ نفهمه و خونمون اصلا نتونه پیدا کنه. بالاخره بتونم از دست این هیولا خلاص بشم. آقا چاپ اصلا اینجور نبود. چاپ خیلی سگ خوبی بود. باورم نمیشه. برو بریم. داشلی بچه همیشه عادت داره با پرواز حرکت کنه. نگاه اوسک بچه بالاخره رسیدم خونه. هوا هم روشن شد. الان فکر کنم 6 یا 7 صبح. هوا هم روشن شده دیگه. دست چاپم خلاص شده دیگه. من برم خونینا رو پاک کنم. بابا اینجا کلا گوز مرده، خونینا ریخته اصلا. چیز خیلی مزخرفی. برم دستمال از خون. سلام چاپ خوبی؟ وای حاجی چاپ از کجا اومد؟ خیلی خوب بگو ببینم برای چی منو کشی؟ من نکشم. من مگه کاری کردم؟ زود باش بهم بگو ببینم کار کی بود؟ چرا همچین کاری با من کردی؟ ببین چاپ وای بچا سکته کرده. این الان منو میخوره. ببین چاپ من نکردم. اصلا نقشه من نبود، کار سیمیون بود. پس کار سیمیون بود. حسابشو میرسم. بابا اصلا چاپ تقصیر من نبود، کار لستر بود. اصلا لستر همچین نقشه چید. مگه نه من بر چی باید تو رو اصلا ببرم وسط جنگل ولت کنم؟ که اینطور پس اینجوره. باشه حسابشو میرسم. آره کار من نبود. من الان خیلی خوابم میرم اصلا بخوابم. باشه برو بخواب خیالت راحت. باشه. وای بچه اینا کجا اومد؟ اینو مگه من بیهوش نکرده بودم توی کوه ولش کردم؟ سرعتش یعنی هم ماشین منم سریعتره. داره پشت سرم میاد. بچه من فقط میگیرم بخوابم، هیچ ریاکشنی هم نمیخوام بهش نشون بدم. اوکی شبتون بخیر. بچه ها داشتم خواب میدیدم چاپ دوباره برگشته بود و اینا. چه خواب عجیبی بود. البته نه بچه خواب نبود اونایی که من دیدم. چاپ واقعا برگشته بود. لستر وایس زنگ بزنم اینا. وای چرا بوق نمیزنه لستر؟ اتفاق بدی براش نیفته. فکر کنم چاپ لستر رو کشته. خب بچا اگه این ویدیو رو دوست داشتین و تا این ثانیه ویدیو رو دارین نگاه می‌کنی، همین الان این ویدیو رو از این پایین لایک بکنه و توی کامنت قلب قرمز بذارین ببینم کیا داشتن ویدیو رو تا آخرش نگاه می‌کردن. کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم روشن کنید که هر وقت ویدیو خفن آپلود کردم سریع باخبر بشی. و اگه ویدیوهای ترسناک و داستانی هم دوست داری حتما توی کامنت‌ها برام بنویس. دو تا ویدیو آخرم اگه ندیدین بریم ببینید و امیدوارم که لستر هم زنده باشه. تا این ویدیوهای خفن و ترسناک دیگه بدرود.